خب من به همه سلام عرض میکنم. طبق توصیه‌های دکتر ملکزاده ما یک مقدار صبر میکنیم تا عزیزان بیشتری اگر دوست داشتن به ما ملحق بشن اونها ملحق بشن و جلسه رو رسما آغاز میکنیم. درسته آقای ملکزاده؟ بله آقای دکتر، با اجازه شما. شنونده هستن و امیدوارم که جلسه دیالوگال خوبی باشه و هم بتونیم جامعه پدیدارشناسی ایرانی رو خوب معرفی بکنیم و نیز این پرسش بنیادین از منظر طرفداران علم سیاست رو پاسخ بدیم که خب پدیدارشناسی چه کاربستی و چه دستاوردی برای دانش سیاسی داره و بتونیم امکانهاش رو، چه بسا مستمعین ما، قطعا خب مستمعین ما خب بیش از اینها هستن چون این ضبط خواهد شد و بعدها به اشتراک گذاشته خواهد شد، چه بسا مخاطبین ما از حوزه‌های روابط بین الملل باشند، چه بسا مستمعین ما از حوزه‌های سیاستگذاری عمومی یا سیاستگذاری اجتماعی باشند، یعنی در حوزه‌های کاربستی علوم انسانی، چه بسا دوستانی از مطالعات منطقه‌ای علاقه‌مند باشن که رهیافت یا روش یا فلسفه، اگر در مجموع بگیم فلسفه پدیدارشناسانه رو بخوان به استخدام در بیارن. خب چیستی این و اینکه این قابلیت‌هاش چه هست قاعدتاً بستگی به توضیحات اساتید ما داره. و نکته دیگه این که خب نام ایران در این عنوان درج شده، قطعا خب مطالعات ایرانی با توجه به امر ملی، با توجه به مسئله ملی در سالهای اخیر در ایران بسیار جدی است و پدیدارشناسی میبایست خودش رو به منزله یک رهیافت یا یک فلسفه یا روش کاربستی خودش رو در اینجا معرفی بکنه. پیش از این خب آقای دکتر حتما یادشون هست، دکتر معینی عزیز، که ما همیشه سوالمون این بود که اینطور که ما داریم میشنویم روی آوردن به چیزها یا رسیدن به حق امر واقع، خب این تقریبا هدف خیلی از حوزه ها یا رهیافت ها میتونه باشه. به این معنا خیلی کثیری از متفکرین ایرانی رو میتونیم پدیدارشناس تلقی کنیم، ولو اینکه نامی از پدیدارشناسی در آثارشون برده نشده یا مدعی نبودند. از علی شریعتی گرفته تا سید جواد طباطبایی، همچنان که مثلا در جهان خارج از ایران، در جهان غیر ایرانی کسی مثل لئو اشتراس رو هم پدیدارشناس گاهی تلقی میکنند. یعنی یه حوزه بسیار وسیعی هست که میتونه اندیشمندان یا متفکران کثیری رو شامل بشه. نتیجتا خب چیستی پدیدارشناسی قاعدتا خب همچون چیستی فلسفه همیشه مورد توجه و مورد بحث هست. چیزی نیست که بشه در یک جلسه به اون پاسخ داد و هر کتابی یا هر نظریه پردازی تلاش کرده که به پاسخ این پرسش بنیادین نزدیک بشه و از همین روز که پدیدارشناسی های مختلف ظهور کرده، پدیدارشناسی های استعلایی، واقع گرایانه، ایدئالیستی، اگزیستانسیالیستی یا رادیکال و نام های دیگری که هر یک از نظریه پردازان به دستگاه مفهومی و نظری خودشون اطلاق کردن. منتها وقتی یک چیزی که در اینجا مورد اتفاق این سه عزیز بزرگوار این پنل ما هست، امر روزمره است یا زندگی روزمره است یا بدنمندی یا زیست جهان. قاعدتا با این سه مفهوم فکر میکنم این پدیدارشناسی داره نشون میده که چنان دستاوردی داره که بتونه به طور انضمامی امر سیاسی رو مطالعه کنه، برخلاف دوستداران تفکر فوری یا نظریه های زود بازده. اینه که پدیدارشناسی همچون تأملات فلسفی دیرینه شناسانه به
امر ملی داره میپردازه و میتونه به امر ملی در مطالعه امر ملی سهیم باشه و دستاورد درخشانی بیش از آن چه که تاکنون بوده حتی از آن ببینیم. من صرفا دارم مقدمه میگم تا مدخلی بشه برای اینکه ما بتونیم بحث بیشتری انجام بدیم و منتظر هستیم که دوستان دیگری هم به ما بپیوندن. حالا من یه طرح بحث رو بیشتر ادامه میدم تا مقصودم مشخص بشه. وقتی میگم تفکرهای فوری یا نظریه‌های فوریت طلب، 2 تا مثال میزنم تا مسئله روشن‌تر بشه، چون مخاطبین ما خب انتظار دارن که ما وارد امر ایرانی یا امر ملی بشیم. ببینید، یک دسته از این تفکرهای فوریت طلب اندیشه رو در خدمت ترقی سریع قرار دادند، از آخوندزاده گرفته تا احمد کسروی. به رغم درخششی که متد تاریخی برای مثال احمد کسروی داره، خب همه میدونیم که احمد کسروی نگاه خوبی نسبت به فکر فلسفی نداشته. ایشون هم ادعا نکرده که فیلسوف هست یا تأمل فلسفی عمیقی داره، چون اساساً با رویکرد فلسفی مسئله داشته، مشکل داشته. 2 دیگر جریانیه که اندیشه رو در خدمت مبارزه و نتیجه فوری برای تغییرات اجتماعی و سیاسی قرار داد. در رأس اونها علی شریعتی. نتیجه هر دو یکیه، شتاب، و شتاب همواره مخاطره ایدئولوژیک شدن رو در پی داره. از 2 بزرگوار میخوام در اینجا نام ببرم، یکی رابرت ساکالوفسکی و دیگری جهانگیر معینی علمداری. ببینیم که فلسفه پدیدارشناختی چگونه داره به مطالعه انضمامی امر سیاسی داره میپردازه. ببینید، ساکالوفسکی پدیدارشناسی رو با رهایی پیوند میده و میگه که در تقابل با فلسفه های شناخت دکارت، هابز، لاک که در بند یا در زنجیر گرفتارند، پدیدارشناسی رهایی بخشه و با پدیدارشناسی میتوان به جهان خارج روی آورد، یعنی جهان خارج از ذهن روی آورد و از بستار فلسفه های سوژه بنیاد خارج شد. یا به عبارت ایشون داره میگه که با پدیدارشناسی میتوان به بازسازی جهانی پرداخت که پیش از این توسط فلسفه دکارتی به تنگنای خودمداری گرفتار آمده بود. خب، از جهانگیر معینی علمداری میخواستم از کتاب زیست جهان و اهمیت آن برای نظریه سیاسی نقل کنم. کتاب با یک مسئله کاملا انضمامی، با یک مسئله کاملا فنی، با یک مسئله کاملا سیاستگزارانه، با یک مسئله کاملا اجتماعی شروع میشه. به ترافیک اشاره میکنه جهانگیر معینی علمداری که ما در خدمتشون هم هستیم و داره میگه که خب مسئله اجتماعی یا تکنیکی مثل ترافیک حاصل تعاطی من و دیگریه. به عبارتی یک امر جمعی هست که داره مسئله یا پرابلمی به نام ترافیک رو داره درست میکنه و قاعدتا اگر بخوایم حل مسئله هم به اون نگاه کنیم، این رو باید در همون بستر جمعی بودنش، در همون تعاطی منها و دیگری ها نسبت به هم میبایست این رو اولا شرحش داد، ثانیاً جهانگیر معینی علمداری فکر میکنم وارد اینجا نشده، حلش کرد، برطرفش کرد. خب من این گونه مدخل رو ارائه دادم تا عزیزان هم میدونم حتما دستاورد درخشانی دارن در این زمینه ها، تا ببینیم که چجوری میتونیم ایران رو مطالعه کنیم، چجوری میتونیم تاریخ ایرانی رو مطالعه کنیم، چجوری میتونیم امر ملی رو در موردش بیاندیشیم. دکتر جهانگیر معینی علمداری که ابتدا در خدمتشون خواهیم بود، در میان آثار متعددی که از ایشون وجود داره، یکی از استادهای معدودی هستند در ایران که پدیدارشناسانه هرمنوتیکال به سیاست نگریستند و کتاب کوچک و بسیار
مؤثر و از دید من بسیار راهگشا سیاست اصحایی میکنم زیست جهان و اهمیت آن برای نظریه سیاسی رو نوشتن. آیه دکتر محمود مقدمشاد هم من میدونم که تز دکتریشون رو در خصوص مسائل ادبیات ایران با رهیافتی پدیدارشناسانه نگاشتند و دکتر حمید ملکزاده هم که یکی از میتونم بگم مؤسسین جامعه پدیدارشناسی در ایران هستند و رساله دکتریشون رو در خصوص بدنمندی و بنیان استعلایی سیاست نوشتن. دریافتی پدیدارشناسانه ضمیر سیاسی داشتن در این رساله که انشالله کتاب هم خواهد شد. مترجم کتابی در خصوص به سوی پدیدارشناسی تمایز جنسی هستند و البته خب پایان نامه کارشناسی ارشدشون هم پدیدارشناسانه بود. من یک نه دیگران هستم حاصل آن پایان نامه است. بیش از این من جایز نیست صحبت کنم. از استاد عزیزمون آقای دکتر جهانگیر معینی علمداری من استدعا میکنم که بحثشون رو شروع بفرمایند تا مدخلی باشه برای بحث‌های آتی و پرسش و پاسخی که در پایان این مباحثه خواهیم داشت. اگر آقای دکتر موافق باشن 20 دقیقه صحبت بفرمایند. اگر وقت بیشتری داشتیم که باز در خدمتشون خواهیم بود. سپاسگزار میشم آقای دکتر طوری دوربینشون رو هم تنظیم بفرمایند که مستقیم در دوربین ما ایشون رو ببینیم.